بفرمایید. خیلی متشکر، خیلی متشکر. بفرمایید. خیلی متشکر. السلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی متشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله. خیلی متشکر، خیلی متشکر. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند شما رو محفوظ بداره. خیلی متشکر. کافیه. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. حتی اگر یک چیزی که خون شما را به جوش می آورد، مثلا فرض کنید اهانت به رهبری کردن، بازم باید صبر کنید، سکوت کنید. اگر عکس مرا هم آتش زدن، پاره کردن، باید سکوت کنید، نیروتون را حفظ کنید برای اون روزی که کشور به اون نیازمند است.